السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی میرزا، از شما میخواهم که درباره حجاب موضوع میگذرانید در جمعه های نزدیک. خدا خواسته باشد انشاءالله این موضوع هم در فکر ما هست که در باب حجاب، در باب لباس زنها هم انشاءالله یک صحبت میکنیم. دوم اینکه درباره ترجمه سوره قاف موضوع میگذرانید که آن حالت این دنیا و آن دنیا را بیان میکند. از زبان شیرین شما شنیدن میخواهیم. سوم سوال این که منزل بابای آدم علیه السلام و مام حوا در کجا واقع است؟ در قصه نوح علیه السلام آمده است که خداوند با وی امر کرد که آنها را در کشتی خود بار کن تا که آنها را زیر آب نماند. بعد از اینها آنها را کجا بردند؟ از شما عذر بسیار میخواهم که با این سوالهایمان شما را غم و دقت میدهیم. ما مخلصان اشدی از بازار کاروان در حق ما دعای خیر کنید که خداوند قلبهای ما را ممنوع از نور و یقین از ایمان بگرداند. خداوند عمر شما را دراز بگرداند. دوستداران شما نصرالدین و رستم و نام رستم خوب است یا نه؟ مرا ببخشید حاجی شیرین گفتار. در اسلام بهترین نام عبدالله و عبدالرحمن است. بهترین نام همون نامی هست که با عبد اگر شروع شود، یا نامهای پیغمبر ما و شما به نام یاسین و احمد و محمود و اینا بهترین نام ها هستند. منزل بابای آدم در اصل در تاریخ ها میگوید، چه تاریخ تبری هم میگوید که وقتی که دنیا زیر آب میمان، خداوند به نوح امر کرد که حضرت آدم استخوانهاش با همراه مام حوا بگیر تا که این آبی که دنیا را میگیرد این آب مقرری نیست، این بلکه آب عذاب است. یعنی این عذاب دارد تا که اینها از عذاب پروردگار خلاص شوند و اینها را همراه خود ببر. در اون تاریخ ها دیگر نگفته است که یعنی بابای آدم و مام حوا در کجا است، لیکن اینجا حاجی های هستند که زیارت کردن میگویند که در هندوستان است. یک حاجی دیگر او روز آمدن ما را زیارت، گفتن بابای آدم در بیت المقدس ما زیارت کردیم. برای همین من نمیدانم در کجاست، لیکن بسیارتر مردم میگویند که در همون هندوستان هستند. شاید دانستنش به ما و شما قدر شرط هم نیست. جایده باشن. خدا رحمت و مغفرت